سلام خدمت دوستان عزیز، من مبین هستم و به کانال بس ادراس خوش اومدید. امروز میخوام یه برنامه بهتون معرفی کنم که میتونید مثل بانک های دیگه، مثل بانک آینده و اینا، کارت این بانک رو هم داشته باشین و کارت این بانک هم از بانک های دیگه خیلی قشنگتره، چون رنگبندی خیلی قشنگی داره که جلوتر بهتون نشون میدم. این برنامهش هست که میتونید شما آنلاین احراز هویت کنین. این برنامهش هست. خب اینجا که میبینید صفحه سیاه شد، به خاطر اینه که این بلو بانک اومده یه کاری امنیتی رو انجام داده که وقتی شما از صفحه فیلم میگیرین این مشخص نباشه. خب اینجا همینطور که میبینید نوشته شارژ حساب، که این شارژ حساب به این باکس مربوطه که میگم این به درد چی میخوره اینجا. خب این صفحه اصلی این برنامه بلو بانک هست. شما وقتی میایید داخل این برنامه و برنامه نصب میکنید، باید اون یه سری اطلاعات هست باید کاملش کنید. مثلا بیان از خودتون فیلم بگیرید، بعد کارت ملیتون رو بیان اپلود کنید توی این برنامه و نمیدونم بعد برای این کارا کردین یه چند ساعتی صبر میکنید که بتونید رنگ کارت رو انتخاب کنید. رنگ کارت سبز، رنگ های کارت سبز و قرمز و آبی و زرد و سیاه و اینا هست بنفش و رنگ های خیلی جذابی داره این کارت و از گفتم که از کارت های بانکی دیگه خیلی قشنگ داره. بعد برای شما کد پستی و اینا رو وارد کنین، کد پستی خونتون. بعد از اینکه وارد کردین این کارت رو از تهران به شهرتون میفرستن و میان جلوی در. این بانک سامان فقط توی تهران شعبه داره، یعنی توی شهرهای دیگه شعبه نداره. شعبه مخصوصش توی شهر دیگه شعبه داره. مثلا به این بانک سامان کارت بانک سامان بهتون میدن، مثل کارت های دیگه است شکل و ظاهرش، ولی این فقط یه شعبه داره، اونم تو تهران هست که کارت رو آنلاین سفارش میدین بدون پرداخت هیچ هزینه، میاد جلوی در خونتون. خب بریم توی داخل این باکس که بدون نشون میدم این چجوریه. خب اینجا باکس جدید، اینجا دوتا باکس هست، باکس پسنداز، بیگ باکس. این دوتا با هم فرق دارن، هر دوتاشون برای اینه که شما پولتون رو نگه دارین. ولی باکس پسنداز اینجا میان داخل این باکس پسنداز و میتونید برای این تا 20 تا حرف برای انتخاب کنید که برای چی. مثلا اینجا میتونید سرمایه گذاری کنید، سرمایه گذاری نیست، پولتون رو نگه دارین که خرج نشه. مثلا شما میخواید گوشی بخرین، لپتاپ بخرین، اینجا میتونید پولتون رو نگه دارین. این برنامه جالبش اینجاست که اگه موجودی حساب کارتتون به صفر هم برسه، از این باکس هم برداشت نمیکنه مگر اینکه خودتون بخواین. خب اینجا اواتارهای جالبی داره، همینطوری که میبینید مثلا این ورزش و اینا. اینجا تغییر عکس هست و میایم پایین، عکساش هم خیلی قشنگه. برای اون مثلا من همین رو انتخاب میکنم، برای این هست این عکس. بعد میریم که باکس دیگه هم بهتون نشون میدم، این بیگ باکس هست. این بیگ باکس سالانه از 12 تا 25% بهتون سود میده. این سود سالانه است، سود ماهانه نیست، اشتباه نکنید. ولی ماهانه اون مقدار پولی رو که گذاشتین و روی اون سود میاد رو ماهانه بهتون میده، مثلا این سالانه نیست و اصل پولش رو هم بهتون برمیگردونه مثلا. و
اگر بخواین به اون 20.5% برسین باید این 2 کار انجام بدیم. 1. مدت زمان سرمایه گذاریتون خیلی زیاد باشه، مثلا برای 1 سال باشه. 2. اون پولتون رو برای 1 سال نگه دارین. 2. مقدار پولتون زیاد باشه. این 2 تا عامل باشه اون بیشتر سود میگیرین و ماهانه بهتون پول رو میده. و بعد از این که مثلا شما برای 1 سال انتخاب کردین، اون 1 سال تموم شد، اون شارژ حساب رو میزنین، اتوماتیک پولتون رو برمیگردونه و شما نیازی نیست هیچ کاری انجام بدین. خب بریم بیرون. خب اینجا مدیریت مالی هست. تو این مدیریت مالی میتونید ببینین مثلا امروز چقدر خرج کردین و این ماه درآمدتون چقدر بوده و هزینه هاتون چقدر بوده. اینا بهتون نشون میده. بعد اینجا جالبی داره اینه که مثلا شما رفتی یه خریدی رو انجام دادین، خب میخوای یادتون بمونه این خرید برای چی بوده. بعضی افراد یعنی این رو می نویسن، ولی میتونی شما این رو تو این صفحه یادداشت کنید. مثلا من 80,000 تومان خرج کرده، میتونم اینجا بنویسم که این برای چی بوده، این 80,000 تومان. خب اینجا هم کارت به کارت از این پایین. و اینجا یه چیزی جالبی که داره اینه که مخاطبین این بلو بانک رو وصل میکنین به مخاطبینتون، اجازه دسترسی رو بهش میدین. وقتی که به مخاطبینتون دسترسی پیدا کرد، کسانی که بلو بانک داشته باشن رو میان نشون میده و میتونید راحت به جای اینکه شما کارت رو بنویسید، میتونید راحت اون پول رو برایشون واریز کنید. بعدش هم اینجا یه چیزی جالب داره اینه که به بلو یعنی شما اگه کارت بلو بانک داشته باشین و کسی دیگه کارت بلو بانک داشته باشین، بخواین باش پول رو واریز کنین، هیچ کموزی نمیگه. ولی از بلو یعنی کارت شما بخواین برای کارت آینده بانک تجارت و اینا پول رو واریز کنین، 700 تومان شما میگیره. و یه چیزی جالب اینجاست که نمیخواد 1 ساعت شما کارت رو بنویسید، دوبارتون رو میارین روی کارت میزنین و فان اسکن میکنه و پول رو باش واریز میکنه. و جالبیش اینجاست که وقتی که مبلغ رو مینویسین، پایینش به تومان بهتون نشون میده. مبلغ رو به ریال مینویسین ولی پایینش نشون میده که چند ریاله، چند تومانه. ببخشید. خب اینجا نوشته فروشگاه. خب بریم توی این فروشگاه. این بالا نوشته انتقال و دریافت با کد QR. اگه این رو بگیریم و بکشیم پایین، اینجا میتونین کسی که این بلو بانک رو داشته باشه، میتونین اینجا خیلی سریع و راحت این QR کد رو اسکن کنین و تمام اطلاعات کارت رو در اون QR کد میتونین ببینین. اینجا اگر روی کد QR کد بزنین، اینجا QR کد من هست و میتونید اسکن کنید و پول رو برای طرف واریز کنید. خب اینجا نوشته شارژ اینترنت قبض. اینجا میتونید از طریق این برنامه شارژ بخرید، اینترنت بخرید. چجوری؟ میان داخل این برنامه، اینجا شارژ جدید رو میزنیم، اینجا شماره تلفنتون رو وارد میکنید و اینجا وصل میشه به اون برنامه که سیم کارت مال اون شرکت، مثلا مال ایرانسل هست، همراه اول هست، اینا وصل میشه به برنامهش و اینجا میتونید مستقیما اینترنت رو بخرید و از موجودیتون کم میکنه. اینجا میتونید قبض رو هم پرداخت کنید و اینجا یک گزینه جالب داره به اسم برگشت پول. میرین فروشگاهی خرید میکنین که کارتخانش مال بانک سامان هست.
وقتی که خرید میکنید 1% رو بهتون برمیگردونه. مثلا اگر من برم تو این فروشگاه و خرید کنم 3000 تومان خرید کنم، 3000 تومان رو به من برمیگردونه. همینطور به این پایین بیشتر مقداری که بهتون برمیگردونه 6%. خب اینم تموم شد. این قسمت وام هم میتونیم بگیریم و این وام هم به سابقه پولتون بستگی داره. مثلا چقدر تا حالا پول داشتین میتونید وام بگیریم. به سابقه پولتون، مثلا از وقتی که بلو بانک درست کردین تا وقتی که میخوایم وام بگیریم، این بلو بانک میان سابقتون رو بررسی میکنه که اگر ببینه درآمد خیلی بالا داشتین بهتون نشون میده، مثلا میتونین چقدر وام بگیرین. اگر نه درآمد خیلی کمی داشته باشین به اون میزان میتونین وام بگیرین. اینجا میتونین گروه تشکیل بدین. اینجا هم خدمات خود رو هست، مثلا جریمه ها پرداخت کنین و اینا. اینجا هم دعوت از دوستان. اینجا میتونین، اینجا طی بروسانی که شد چند روز پیش این قسمت اضافه شد که این پول که به ازای هر یک نفر دعوت میکنین 30,000 تومان میده، به حساب خودم مثلا واعظ بشه، به خیریه واعظ بشه، به هلال احمد واعظ بشه، به انجام اوتیسم ایران واعظ بشه. و اینجا هم کد دعوت من هست. خب من تو این برنامه میخوام تو این کانال میخوام یه قرعه‌کشی بذارم. قرعه‌کشی هم 2 شرط داره. یک، وقتی که بلو بانک رو وقتی که بلو بانک رو نصب میکنین، این کد دعوت من رو استفاده کنین، این پایین که روی صفحه هم می نویسم اینجا، یا هم اینو استفاده کنین و هم بیاین کانال یوتیوبم رو سابسکرایب کنین و لایکش کنید و بیاین عکس از این دوتا بگیرین و به کانال تلگرام هم بفرستین. وقتی هم فرستادین اسم خودتون رو بگید تا من توی قرعه‌کشی اسم شما رو بنویسم و هر چه تعداد افراد بیشتر باشه این جایزهش هم بیشتره. و توی کانال تلگرام هم یه نظرسنجی میذارم که آیا پولش بیشتر باشه، یعنی تعداد کمتر پول بیشتر، یا تعداد زیاد و پول کمتر. هر رأی هم به اکثریت هست. اون اگر پول بیشتر باشه اون تعداد افراد رو کم میکنم، ولی اگر پول کمتر باشه تعداد افراد رو زیاد میکنم. خب تو این بخش هم که این شبیه کارت هست، اینجا میتونید رمز دومتون رو دریافت کنید. اینجا میتونید شماره کارت و شماره شبا دریافت کنید. این کارت، اون روی کارت رو خالی گذاشتن و هیچ شماره روش نیست. همه شماره ها انداختن پشت کارت و چون شماره شبا طولانیه توی برنامه میتونید شماره شباتون رو ببینید. اینجا که من کلیک کنم اینجا هست شماره شبای من و ویدیو شماره کارت و ترین قضا هم پشت کارت است. ترین قضا این کارت 5 ساله. اینجا 2 تا گزینه میبینید: مسئول سازی موقت، غیر فعال کردن. اینا چیه؟ اینا مثلا کارتتون رو گم میکنید ولی فکر میکنید مثلا توی خونه گم کردین یا توی خونه کسی جا گذاشتین، مثلا میین بعد 2 هفته میین خونه طرف، کارتتون رو بگین به طرف مثلا من کارتم انداختم، اونم میگه پیداش کردم، کارت رو میده به شما. ولی چی؟ مثلا این مسئول سازی موقت برای اینه که موقتا اون کارت رو مسئول میکنین که نمیتونن پول بهش واریز کنن، نمیتونن پول ازش برداشت کنن. این غیر فعال کردن مال وقتیه که شما 1-2 ماه هست کارتتون رو گم کردین، اصلا هیچ جا پیدا نمیشه و اینجا میان غیر فعال کردن رو میزنین و کارتتون غیر فعال میشه. کارتتون که غیر فعال شد باید بیاین تو این
گزینه تعویض بلو کارت و یک کارت جدید سفارش بدین و هزینه صدور هم 16,000 تومان هست. میتونید انتخاب کنید که با شماره کارت فعلی براتون کارت رو صادر کنن یا نه شماره کارت جدید. خب اینجا هم تنظیمات امنیتی هست، مثلا رمز عبور و اینا رو میتونین تغییر بدین. اینجا هم تنظیمات هست. اینجا حساب کاربری، امنیت و حریم خصوصی، اطلاع رسانی، نمایش بلو هم میگم یه هفته پیش تقریبا روزانه شد، نمیشه یه هفته. اینجا هم بلو کلاب هست، پشتیبانی هست که میتونین باهاش تماس بگیرین و مشکلاتون رو بهش بگین. اینجا هم دعوت از دوستان هست. این دعوت از دوستان این اومد بیرون دوباره. اینجا این دعوت دوستان هست که بخش خیلی جالبه که داره اینه که اینجا هم که میبینین کد دعوت من هست. گفتم یه قرار کشی میکنم تا آخر مرداد و جایزه شو هم بهتون میدم. فقط توی تلگرام بهم پیام بدین و عضو کانال تلگرام هم حتما بشین. و اینجا هم ورژن 3 هست، تازه روزانه شد و اینجا نوشته المپیک بلو که این از 13 مرداد شروع شد، یعنی از شنبه. این چیه؟ این جایزه میده. جایزش چجوریه؟ اینجا نوشته شرط های جایزش اینه که از دوستان دعوت کنید، از بچه ها دعوت کنید، با بلو کارتتون خرید کنید، در اپلیکیشن خرید کنید و ورودی حساب. این 5 تا به خود خودشون میدن 5 تا رشته و این 5 تا رشته هر کسی که بشه نفر اول 125 میلیون بهش میدن. نفر اول هر رشته که این قرار کشی میشه 26 مرداد. اینا میان یه قرار کشی میکنن تو این هر رشته و به نفر اول 125 میلیون میدن، نفر دوم 100 میلیون، نفر سوم 75 میلیون، نفر چهارم تا دهم 50 میلیون، نفر 11 تا 100 15 میلیون میدن. و اگه شما هم از من حمایت کنید و تو این قرعه کشی هم برنده بشم، حتما هم این پول رو قرعه کشی میکنم بین کسانی که از کد دعوت من استفاده کردن و کانال یوتیوبم رو سابسکرایب کردن. و اینجا هم نوشته 500 نفر برنده میشن. خب این دعوت از دوستان خیلی ساده است. وقتی طرف میاد برنامه نصب میکنه با کد دعوت شما میاد توی برنامه. دعوت بچه ها اینه که از مثلا بچه هایی که 7 تا 14 سال هستن بیاین توی بلو جونیور، این بلو بانک نیست دیگه چون اونا کارت ملی ندارن، بیاین ثبت نام کنن و احراز هویت کنن. این براشون بلو جونیور میفرستن. خیلی با بلو کارت ساده است. میرین سوپریم، میرین مغازه اینا خرید میکنین و امتیاز جمع میکنین. خرید در اپلیکیشن میشه خرید اینترنت و شارژ و قبض و خدمات خود و اینا. خب اینجا هم که میبینید یه بخشی داره به اسم کارت رنگ مشکی. این چیه؟ این وقتی که 10 نفر با کد دعوت شما بیان داخل، یعنی وقتی میان اپلیکیشن نصب میکنن کد دعوت شما اینجا توی اون کد دعوت قرار میدن، به 10 نفر این برسه کارت مشکی رو هم براتون میفرستن. یعنی اون کارتی که مثلا من کارت آبی رو انتخاب کردم، بعد وقتی به 10 نفر رسید کارت مشکی هم به عنوان هدیه براتون میفرستن.
اینم هم منقضی شده. اینم دوباره واند صحبت میکنه و اینجا این برنامه یه چیزهای خیلی جالب، یه هدیه‌های خیلی جالب برای دعوت از دوستان میذاره که اگر کانال تلگرامم رو داشته باشین اونجا بهتون میگم. مثلا هفته آخر خرداد که به مناسبت عید قربان بود، تا 2 هفته هر کسی رو که دعوت میکردین، 1 هفته بود یا 2 هفته نمیدونم دقیق، هر کسی رو دعوت میکردین 250,000 تومان بهتون میداد. جمعه 2 هفته پیش هر کسی رو دعوت میکردین 60,000 تومان بهتون میداد. به من فقط 24 ساعت بود، ولی الان فقط شده 30,000 تومان. یعنی هر کسی رو دعوت کنی 30,000 بهتون میده. خب اینجا هم که معرفی کردم همه اینا رو. خب چیزی نمونده. ممنونم که تا آخر ویدیو با من بودین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.